سلام، سروشم. اینجا بازیکده شیرازه. امروز اونو رو میخوام بهتون معرفی کنم. بازی که خانوادگیه و 2 تا 10 نفره است. بریم که کارتا رو معرفی کنم و روش بازی رو کامل براتون توضیح بدم. خب اجزای بازی اونو کلاسیک 108 تا کارت. این بازی از 2 تا 10 نفر است. اگر توی یه ورژنی دیدین که تعداد کارتا کمتر بود، به جای 108 تا 54 تا بود، میشه اونو یه دست کارتی و 2 تا 5 نفره منطقی هست که بازی بشه. اما این اونو 108 کارتیه و تا 10 نفر راحت میشه بازیش کرد. اجزای بازی کارت های رنگی که در 4 رنگ مختلف هستن. هر رنگی از شماره 0 داره تا 9. از هر کدوم 2 تا کارت اسکیپ، 2 تا کارت مثبت 2 و 2 تا کارت ریورس که الان کاربرد همه اینا رو جلوتر بهتون میگم. و این 2 تا کارت وایلد با رنگ و 2 تا کارت وایلد با رنگ و علامت عدد مثبت 4 که اینا هم کاربرداشو بهتون میگم. همه کارتا با هم بر میخورن. ابتدای بازی به هر بازیکن 7 تا کارت داده میشه. حالا توی بعضی ورژن‌ها گفته شده که برای 2 و 3 نفره نفری 7 تا کارت و برای تعداد بالاتر نفری 6 تا کارت به همه بازیکن‌ها داده میشه. هدف از بازی اونو اینه که بتونین از شر کارت‌های دستتون خلاص بشین. هر کسی که بتونه زودتر همه کارتاشو تموم کنه بازی رو برنده میشه. حالا روال بازی به چه صورته؟ وقتی همه کارت‌ها بر خورد و به هر بازیکن کارت داده شد، یک کارت هم به عنوان کارت شروع بازی، کارت زمینه، وسط قرار میگیره و هر بازیکن توی نوبتش میتونه کارت بازی کنه. حالا به چه صورت چه کارتی میشه بازی کرد؟ فرض کنیم که این کارت وسط هست و کارت ها بین بازیکن ها پخش شده. هر بازیکنی که نوبتش هست الان یا باید عدد 5 بازی کنه یا هر کارتی با رنگ آبی بازی کنه، یعنی یه 5 از هر رنگی یا هر رنگی که در واقع 5 از هر رنگی یا کارت آبی با هر عدد و علامتی میشه روی این بازی کرد. یعنی یا رنگش باید یکسان باشه یا عدد و علامتش. به استثنای این کارت ها که شما هر زمانی توی دستتون باشه میتونین بازیش کنین و بازیکنی که این رو بازی میکنه میتونه رنگ رو هم تغییر بده. این جریان بازی ادامه پیدا میکنه تا زمانی که یه بازیکن دستش رو کامل خالی کنه. اگر شما توی نوبتتون رنگ، عدد یا شکل کارتی که روی میز هست رو نداشته باشید، باید توی نوبتتون یه کارت از اینجا بردارید. اگر کارتی که برمی‌دارید مثل الان رنگ یا عددش یا شکلش مطابقت داشته باشه، همون لحظه میتونید کارت رو بازیش کنید. در غیر این صورت کارت توی دستتون میره و نوبت میچرخه. کارت هایی که توی دست بازیکن ها هست بعضیاشون یک علامتی دارن و اون علامت یک دستوری روش هست که کامل الان براتون توضیح میدم دستور روی کارت ها رو. خب. این کارت هر زمانی بازی بشه جهت بازی عوض میشه. یعنی اگر بازی داره ساعتگرد انجام میشه، بازیکنی که این رو بازی میکنه جهت بازی میشه پاد ساعتگرد خلاف عقربه ساعت. و این کارت رو اگر کسی بازی کنه نفر بعدی باید 2 تا جریمه برداره. اگر این کارت بازی بشه نفر بعدی 2 راه داره. اگر خودش هم از این مدل کارت داشته باشه با هر رنگی فرقی نمیکنه، روش میزنه و نفر بعدتری 4 تا جریمه برمیداره. در غیر این صورت 2 تا جریمه برمیداره و نوبتش هم به پایان میرسه. توی بازی اونو هر بازیکنی که با کارت جریمه میشه نوبتش رو هم از دست میده، یعنی فقط جریمه برمیداره به دستش اضافه میکنه و نوبت ازش رد میشه. و این کارت هر زمانی بازی بشه بازیکن بعدی بازی نمیکنه و بازیکن بعدتری بازی میکنه. کارت اسکیپ هست، یعنی بازی از روی سر یک نفر میپره. همه اینها رو داشته باشید. یه کارت مثبت 4 داریم که یه قانون ویژه داره، این رو باید دقت داشته باشید. این کارت رو هر کسی بازی کنه نفر بعدی قراره 4 تا جریمه برداره و بازی هم نمیکنه طبق معمول وقتی جریمه میشه. و کسی که این کارت رو بازی کرده علاوه بر اینکه نفر بعدیش رو 4 تا جریمه میکنه، رنگ رو هم میتونه خودش انتخاب کنه که از این به بعد چه رنگی بازی بشه. بازیکن بعدی اگر خودش از این داشته باشه روش میزنه، نفر بعدتری 8 تا برمیداره، در غیر این صورت 4 تا برمیداره و نوبتش رو به پایان میرسونه. حالا یه قانون بلوفزنی توی بازی وجود داره که این رو هم خیلی ها نمیدونن و قانون خیلی جذابی هست. اگر هر بازیکنی این قانون رو
زیر پا بذاره، بازیکن‌های دیگه، بازیکنی که داره جریمه میشه میتونه این بازیکن رو به چالش بکشه. یعنی اگر شما با این کارت مواجه شدین و این کارت رو روتون بازی کردن و قراره 4 تا جریمه بردارین، میتونین کسی که این کارت رو بازی کرده رو به چالش بکشین. بهش میگین که من احساس میکنم توی این وضعیت تو دستت آبی داشتی و این رو بازی کردی. اون بازیکن موظف است دستش رو نشون بده. اگر توی دستش آبی داشت و این رو بازی کرده بود، به جای اینکه اون بازیکن نفر بعد 4 تا جریمه برداره، بازیکنی که این رو با بلوف بازی کرده 4 تا جریمه برمیداره. اما اگر تهمت ناروا زده بود به این بازیکن و توی دستش آبی نداشت، دستش رو نشون داد آبی توش نداشت، به جای 4 تا باید بیشتر برداره. توی بعضی ورژن ها گفته شده 2 تا اضافه تر برداره، یعنی به جای 4 تا 6 تا. توی بعضی از ورژن ها گفته شده به جای 4 تا باید 8 تا برداره، 2 برابرش. همه اینها رو داشته باشید و هر زمانی که هر بازیکنی فقط یک کارت توی دستش بمونه، باید اعلام کنه تک کارت یا اونو. اگر نگفت و تا قبل از اینکه نفر بعدی کارت بعدی رو بازی کنه، هر بازیکنی متوجه شد و مچش رو گرفت، 2 تا جریمه برمیداره میذاره توی دستش. بازیکنی که فراموش کرده بگه اونو یا تک کارت. و هر لحظه از بازی که حواستون به بازی نبود و این سوال رو پرسیدید، منم، نوبت منه، 2 تا جریمه بهتون میدن که از این به بعد حواستون به بازی باشه و درست بازی کنید. همه قوانین رو گفتم و یک سری قانون وجود داره توی بازی اونو که در واقع بهشون میگن قوانین خونگی یا خانوادگی. قوانین رو ویرایش کردن برای خودشون برای اینکه بازی جذاب‌تر بشه. این قوانین هم مثلا اگر کسی 0 بازی کنه، میگن که هر بازیکن دستش رو به نفر سمت چپش میده و دست بازیکن‌ها کلاً با هم عوض میشه. یا اگر میگن 8 بازی کردی، بلافاصله میتونی یه کارت دیگه هم بازی کنی اگر میتونی. و یا مثلا میگن که اگر یه کارتی داری که دقیقاً عین کارتی هست که وسط هست، خارج از نوبت میتونی سریع اون کارت رو بازی کنی. یعنی مثلا 4 آبی وسطه، یه بازیکن دیگه هم 4 آبی داره، سریع 4 آبیشو میزنه و بازی از نفر بعدی اون کسی که 4 آبی دوم رو زده ادامه پیدا میکنه. اینها قوانینی هست که میتونین به بازی اضافه کنین و بازی رو جذاب‌تر کنین. حالا برنده بازی که هست، زمانی که یه بازیکن آخرین کارتش رو بازی میکنه و بازی رو میبره، همه بازیکن‌های دیگه هر کارتی توی دستشون باشه امتیاز منفی میگیرن. به 2 روش میشه بازی کرد. میتونیم امتیازهای منفی بازیکن‌ها رو مقابل اسمشون یادداشت کنیم و این حد عدد مثلا منفی 500 رو بذاریم. دست‌های بعدی که بازی میشه هر بازیکنی زودتر به امتیاز منفی 500 برسه، کسی که کمترین منفی رو داره برنده بازی باشه. یه روش دیگه هم این هست که تمام منفی‌های بازیکن‌ها رو جمع کنیم به عنوان امتیاز مثبت بدیم به کسی که بازی رو برنده شده و در این صورت بگیم که اولین بازیکنی که به امتیاز مثبت 500 برسه برنده بازی هست. این روش‌های امتیازگیری رو میتونین خودتون هم ادیت کنین و با خلاقیت خودتون روش‌های مختلف به بازی اضافه کنین. اشکالی هم پیش نمیاد. من قوانین اصلی بازی پایه رو براتون گفتم، ولی خب میشه با خلاقیت این قوانین رو تغییر داد، اتفاقی هم نمیفته. توی بازی اونو به خصوص حالا بازی هست که شبیه بازی هفت خبیث هست که با پلین کارت ها یا کارت های ورق هم بازی میشه و توش میشه کلی قوانین جذاب و هیجان انگیز به بازی اضافه کرد که از بازی لذت بیشتری ببرید. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد بازی دارین حتما برامون کامنت بذارین. امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.